ما زمانی سفری داشتیم به این هرات، یه جوانی رو من دیدم تو خواجه عبدالله انصار داره تلاوت میکنه، زیبا تلاوت میکرد. من از دور داشتم نگاهش میکردم، با یه لطف تلاوت میکرد. بعد میدیدم که این قرآن رو هر چند آیه‌ای که میخونه بلند میکنه، میبوسه، باز میخونه با یه حالت بلند میکنه، میبوسه. من چند لحظه نگاه کردم، خیلی لذت بردم. یا الله چقدر زیبا میخونه. مزاحمش نشدم تا تلاوتش تمام شد. رفتم پیشش، گفتم از کجایی برادر؟ از افغانستان؟ گفت نه من از ترکمنستانم. گفتم اینجا چیکار میکنی؟ گفت والله تعالی قصه من درازه، بیا بریم با هم یه چایی بخوریم. رفتیم نشستیم. گفت من یک شکست عشقی و یک شکست احساسی تو زندگیم خوردم. نامه ها قصهش مفصل بود، ما دانشجو بودیم، چنین شد چنان شد، نامه هایی از یک محبوبی من میرسید، هر جا اسمش بود بوسه میزدم، چنان نامه هاشو که میخوندم حسی حالی داشتم، تا ای که او مرد و با مردن او الله من رو با خودش آشنا کرد و من فهمیدم عشقی کسبه رنگی بود، عشقی نبود عاقبت ننگی بود. بعد گفتم بیام با خدای این آشتی کنم. بعد باعث شد یه شبی من توبه کنم. حالا وقتی قرآن میخونم یادم از اون نامه ها میاد، میگم عشقی که با اون نامه داشتم چرا با کلام ربم ندارم؟ اسم او رو میبوسیدم، چرا هر جا اسم الله تو کلام او میاد نبوسم؟ حالا برای من همه دنیا شده همین کلام الله. هیچی منو مثل کلام الله آرام نمیکنه. لذت بردم. یک ساعتی بود. روز بعد رفتیم اونو ببینیم، ندیدیم. ظاهرا ما مزاحم خلوت و تلاوتش بودیم، نخواست بیشتر از این باشه.